گفتگومون رو با دوستان عزیز آغاز میکنیم. درود بر شما آقای بلدی عزیز. اونجوری که گفته میشه میخواستم نظر شما رو بدونم. الان در واقع اتفاقاتی که در آمریکا میفته به شدت جنگ طلبان رو در واقع جنگ طلبان که در به خصوص بالاترین قدرت رو در اعمال سیاست هاشون دارن بزرگ در واقع آیپک هست، اینها رو کاملا نگران کرده. انتخاب رابرت مالی به عنوان مسئول امور خاورمیانه که دیروز اعلام شد نگرانی های جنگ طلبان رو ایجاد کرده. از طرف دیگه توی اخبار دارید که دیروز به وقت ایران جمعه باشیر به صدا در آمد. آنجوری که گفته میشه هواپیمای اسرائیلی که تهدیدهایی رو متوجه کردن و کاملا میخوان از عادی شدن روابط بین حکومت ایران و دولت جلوگیری بکنن. حالا این که این حکومت ایران بنا به منافع خودش به هر حال خواهان حفظ خودش هست و به هر چیزی هم تن میده، به هر خیانتی هم تن میده، چه برسه به جنایت هایی که مرتکب شده، و دولت جدید هم بنا به سیاست هایی که داره، دولت جدیدی در آمریکا هست، بهتره بگم که ریاست جمهوری، سیاست های دیگری رو نسبت به ترامپ در پیش خواهد گرفت. شما به نظر خودتون اوضاع رو از دید دوستانی که در واقع در اروپا زندگی میکنن و آمدن بایدن در حقیقت نوعی خوشحالی بود برای اونها، این رو چگونه میبینید و چشمانداز چیزی که تحولاتی که رخ میده از نظر سیاست های اروپا در این رابطه چه خواهد بود؟ بفرمید آقای بله. با سلام به خدمت شما و دیگر دوستان عزیز. واقعیت اینه که به نظر من در 42 سال گذشته هیچ حکومتی در دنیا به اندازه جمهوری اسلامی به منافع آمریکا خدمت نکرده و هیچ حکومتی هم به اندازه جمهوری به اندازه آمریکا به خدمات به منافع ایران به جمهوری اسلامی کمک نکرده. شما ببینید از زمانی که جمهوری اسلامی آمد و تهدیدهایی رو در خاورمیانه شروع کرد، فروش اسلحه آمریکا چندین برابر شد و این به نفع آمریکا شد. از سوی دیگر شما ببینید طالبان دشمن شماره یک جمهوری اسلامی بود که آمریکا آمد و طالبان رو از بین برد، صدام حسین و همچنین، و ما دیدیم که این به اصطلاح آمریکا بود که دشمن شماره دو در واقع بعد از طالبان که صدام حسین باشه از بین بردن. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی هدفش در این زمانه و در این شرایط این هست که به نحوی این بازی ها را انجام بده، مسئله جنگ رو مطرح کنه، مسئله حمله اسرائیل و آمریکا را مطرح کنه تا بتواند اون جنایاتی رو که انجام میده به فراموشی سپرده بشه، تا اون اعدام ها، اون غارت ها و اون سرکوب ها به اصطلاح نادیده گرفته بشه. من بر این باور هستم که آمدن بایدن به روی کار شاید تا حدودی به توافق هایی با جمهوری اسلامی برسن، ولی واقعیت اینه که سیاست آمریکا در قبال ایران مشخص است و سیاست جمهوری اسلامی هم مشخص است. این آمریکا بود که عراق را تبدیل به یکی از استانهای جمهوری اسلامی کرد. در شهر حلبجه کردستان عراق گشت‌های سارالله گشت می‌زنند. در شهر کرکوک عراق که الان بیشتر دست عرب‌ها هست، در ادارات عکس‌های خامنه‌ای و خمینی دیده میشه، تا عکس‌های بسیار رهبران خود عراق. من بر این باور هستم که تا حدود اینها ممکنه به توافق‌هایی برسن، ولی واقعیت اینه که این توافق‌ها، چه این توافق‌ها انجام بشه چه نشه، به نفع مردم ایران نیست. در هر حال هر گونه توافقی به نفع مردم ایران نیست و هر گونه عدم توافق هم به نفع مردم ایران نیست. چون این تحریم‌ها، اینها خب اگه واقعا تحریم‌ها اعتقاد دارن، خب بیان که وزارت سفارت های جمهوری اسلامی رو تحریم کنن،
بیان فروش اسلحه به جمهوری اسلامی تحریم کنن، نه تحریم هایی که کردن که دودش به چشم مردم ایران رفت و منافعش به جیب دلال های که خود جمهوری اسلامی هستن رسید. اینه که به هر حال تحولاتی در آینده به نظر من در شرف است و عزیزی یک سو فراموش نکنیم که در اسرائیل هم یک جناح هار، یک جناح مذهبی فاشیستی بر روی کار هست و هر آن اونا ممکنه دست به اعمالی بزنن. الان داریم میبینیم که چگونه در خلیج فارس نفوذ کردن و این از برکات جمهوری اسلامی هست. اگر امارات، اگر مثلا بحرین، اگر عربستان سعودی رابطه خوبی با آمریکا دارن، این نتیجه سیاست‌های غلط دشمنسازی جمهوری اسلامی هست و روز به روز این مسئله مسلما بدتر خواهد شد. الان طالبان دعوت کردن به ایران. واقعیت اینه که دشمن طالبان دشمن آمریکا هستن یا دشمن مردم افغانستان هستن؟ طالبان در وهله اول دشمن مردم افغانستان هستن. روزی نیست که ده ها نفر از مردم افغانستان به هلاکت نرسن برای این بمبگذاری ها و این ترورایی که طالبان انجام میدن. و ما میدانیم که طالبان دوست و یار و یاور جمهوری اسلامی است و از جمهوری اسلامی هم کمک میگیره تا این زمان. ولی مطمئنم زمانی که طالبان به قدرت برسه، ما اون دفعات قبل باز هم دشمنیش رو آشکار خواهد کرد، چون دو حکومت فاشیست مذهبی هیچگاه با هم سازش نخواهند داشت. سپاسگزارم از شما.